حتما شما هم تو اکسپلور اینستاگرام و تیک تاک دیدید که چطور موج پست و ویدئو در مورد بیماری ADHD یا همون اختلال نقص توجه و بیش‌فعالی ترند شده. ویدئوهایی که به شما میگن اگه بی‌حوصله‌ای، اگه کارهات رو به عقب میندازی، اگه تمرکز نداری یا ذهنت شلوغه، پس حتما ADHD داری. و درست تو همین نقطه است که ذهن شما شیک‌ترین، قانع کننده ترین و خطرناکترین توجیه عمرش رو پیدا میکنه. شما پیش خودتون میگید خب پس من بیمارم و درمانم این قرصه و به همین راحتی مصرف ریتالین رو زیر پوشش معقول درمان و مراقبت از سلامت روان توجیه میکنید. اما واقعیت تکون دهنده‌ای که پشت این موج مجازی از شما پنهان شده اینه که شما بدون اینکه متوجه بشید وارد یه معامله سنگین با مغزتون شدید. این موج ترند شده به شما نگفته که چطور خستگی‌های طبیعی انسان بودن، فشار زندگی امروزی و آسیب‌های ناشی از اعتیاد به شبکه‌های اجتماعی رو به اشتباه به عنوان یه اختلال جا میزنه تا راه رو برای مصرف یه محرک قوی باز کنه. اگه فکر میکنید ریتالین فقط یه میانبر بی خطر برای بیدار موندن، ابرقهرمان شدن تو کار و درس یا درمان یه شبه بی تمرکزیه، سخت تو اشتباهید. این دارو تو ظاهر به شما قول یه ذهن فوق‌العاده شفاف و انگیزه های بی نهایت میده، اما تو پشت صحنه در حال غارت ذخایر دوپامین و انرژی عصبی ماه‌ها و سالهای آینده شماست. تله اصلی ریتالین اینه که خودش رو پشت نقاب داروی رسمی داروخونه و برچسب ترند شده درمان اختلال ADHD پنهان کرده. شما پیش خودتون میگید من که مواد مصرف نمی‌کنم، این یه داروی پزشکیه. اما من به عنوان یه پزشک و روانکاو حقیقت محض رو بدون تعارف به شما میگم. مکانیزم اثر متیل فنیدیت یا همون ریتالین روی سیستم پاداش و دوپامین مغز شما هیچ چیزی از محرک‌های قوی خیابونی کم نداره. فرقش فقط یه بسته‌بندی شیک دارویی و توجیه‌های روانشناختیه که برای خودتون ساختید. بعد از یه مدت از خواب بیدار میشید و میبینید دیگه برای بهتر شدن ریتالین نمیخورید، بلکه قرص میخورید تا فقط بتونید مثل یه آدم معمولی از تخت بیایید بیرون و تو چاه عمیق پوچی و افسردگی غرق نشید. این ویدیو نقشه راه واقعی، علمی و بی‌تعارف نجات شماست. ما قراره دقیقاً بررسی کنیم که چطور ترندهای روز، زخم‌های ناخودآگاه و تله عملکرد فوق‌العاده شما رو به سمت این وابستگی کشونده. و از همه مهمتر، چطور میتونید قدم به قدم و بدون فروپاشی ذهن و جسمتون رو پس بگیرید و فرمان مغزتون رو دوباره خودتون به دست بگیرید. اگه بخوایم از منظر روانکاوی به قضیه نگاه کنیم، هیچ فردی بدون یه پیش زمینه روانی، یه ناکامی ناخودآگاه و البته یه توجیه بظاهر منطقی به سمت یه ماده خاص جذب نمیشه. تو دنیای امروز ترند شدن مفاهیمی مثل ADHD، نقص توجه و افت تمرکز تو شبکه‌های اجتماعی دقیقاً همون سپر دفاعی و مکانیزم انکار خیلی شیکی رو ساخته که ناخودآگاه فرد دنبالش میگشت. فرد پیش خودش و اطرافیانش یه سناریوی توجیهی میسازه. من فقط دارم اختلال تمرکزم رو درمان میکنم و از سلامت روانم مواظبت میکنم. اما وقتی لایه‌های این توجیه خودساخته رو کنار میزنیم، به یه زخم کهنه و یه ناخودآگاه بیقرار میرسیم. ریتالین انتخاب افرادی نیست که به دنبال فرار از واقعیت از طریق بی‌حسی یا خواب‌آلودگی باشن. برعکس، ریتالین انتخاب کساییه که به شدت تشنه پذیرفته شدن، موفقیت، دیده شدن و اثبات خودشون توی دنیای پرشتاب هستن.
تو لایه‌های زیرین روان فردی که با برچسب ADHD به سمت ریتالین پناه میبره معمولاً یه ترس عمیق، ریشه‌دار و خفه کننده از کافی نبودن و عقب موندن وجود داره. این وابستگی با ترومای سرکوب شده و الگوهای تربیتی دوره کودکی ارتباط داره و با پدیدار شدن شبکه‌های مجازی روز به روز تشدید شده. خیلی از مصرف کنندگان ریتالین تو محیط‌هایی بزرگ شدن که عشق، توجه و تایید والدین مشروط به دستاوردها، نمرات عالی و رفتار بی‌نقص بوده. شبکه‌های مجازی هم تو ناخودآگاه این افراد یه پیام مخرب و ترسناک حک کردن که میگه اگه کارهای بزرگ نکنی، اگه همیشه عالی و پر انرژی نباشی و اگه کند یا خسته باشی، دوست داشتنی نیستی و طرد میشی. وقتی این فرد تو بزرگسالی با یه حجم سنگین از کارها، خستگی‌های طبیعی بدن و عدم تمرکز ناشی از سبک زندگی امروزی مواجه میشه، به جای پذیرش محدودیت‌های انسانی خودش دچار یه اضطراب شدید وجودی میشه. درست تو همین لحظه پست‌های الگوریتمی اینستاگرام و تیک تاک از راه میرسن و به اون میگن تو ADHD داری. ریتالین تو این ساختار روانی نقش یه سلاح فوق‌العاده ولی الکی رو بازی میکنه. قرصی که به فرد اجازه میده نقاب انسان شکست ناپذیر و بی‌عیب رو به چهره بزنه و از روبرو شدن با آسیب پذیری ها، خستگی ها و اضطراب های واقعی خودش فرار کنه. این ماده دست روی خلأ روانشناختی بزرگی میذاره که ما تو روانشناسی به اون کمالگرایی میگیم. فرد با مصرف ریتالین و زدن برچسب درمان روی اون احساس میکنه بالاخره تونسته روی ضعف‌های انسان بودن خودش مثل خستگی، افت انرژی، بی‌حوصلگی و حواس پرتی غلبه کنه. احساس قدرت کاذبی که تو ساعتهای اولیه مصرف ایجاد میشه یه حس کاذب داشتن کنترل مطلق روی زندگی و ذهن ایجاد میکنه. فرد پیش خودش فکر میکنه که حالا با این درمان جدید میتونه تمام عقب موندگی‌های زندگیش رو جبران کنه، ساعتهای طولانی درس بخونه یا کار کنه و یه شخصیت فوق‌العاده موفق ارائه بده. اما این حس قدرت و این درمان خودساخته یه توهم موقته که به قیمت له کردن احساسات اصیل و سرکوب خشم‌ها و اضطراب‌های واقعی تموم میشه. فرد اختلال تمرکز رو توجیه قرار میده تا مجبور نشه با این حقیقت روبرو بشه که از کیفیت فعلی زندگی، شغل یا رشته تحصیلیش ناراضیه. اگه الگوهای رفتاری این افراد رو تو زندگی روزمره بررسی کنیم، سناریوهای کاملا مشخص و تکرار شونده‌ای رو می‌بینیم. کسی رو تصور کنیم که یه پروژه سنگین تو دانشگاه یا محل کارش داره، اما اضطراب شدید ناشی از ترس از شکست و کمالگرایی منفی اون رو کاملا فلج کرده. اون به جای اینکه اضطراب خودش رو درک و درمان کنه، برای پیشرفت تو کار سراغ ریتالین میره. قرص اول به اون احساس تمرکز، شفافیت ذهنی و بی‌نیازی از خواب میده. اون ساعتهای متوالی کار میکنه و از اینکه بالاخره درمان شده خوشحاله. اما بعد از چند ساعت و با فروکش کردن اثر قرص یه موج سنگین از سقوط خلقی، افت شدید انرژی و یه احساس پوچی عمیق به اون دست میده. برای فرار از این احساس له کننده و برای حفظ اون تصویر فرد درمان شده و پربازده، اون مجبور میشه قرصای دوم و سوم رو مصرف کنه. تو این مرحله فرد دیگه دارویی برای تمرکز نمیخوره، بلکه برای فرار از اضطراب طاقت فرسا و سقوط روانی ناشی از افت دارو دست به دامن مصرف مجدد میشه. توی یه سناریوی دیگه با کسی مواجه هستیم که یه احساس تنهایی عمیق، بی‌هدفی یا افسردگی سرکوب شده داره. اون توانایی برقراری ارتباط عاطفی اصیل رو نداره و احساس میکنه ذهن شلوغ و آشفتش مانع زندگی اونه.
موج ترندهای مجازی به اون یاد دادن که این آشفتگی ذهن یعنی ADHD و اون با مصرف ریتالین سعی میکنه که این سکوت کاذب رو تو ذهنش ایجاد کنه. ریتالین ظاهراً این آشفتگی رو آروم میکنه، اما در واقع تمام احساسات عمیق، نیازهای عاطفی و هشدارهای روانی فرد رو سرکوب کرده و اون رو به یه ربات پرکار اما کاملاً بیروح و تنها تبدیل میکنه. این توجیه به ظاهر پزشکی فرد رو از درمان ریشه‌ای آسیب‌های روانیش محروم میکنه و اون رو تو زنجیره خفه کننده‌ای از مصرف، سقوط خلقی، احساس گناه شدید و انکار مداوم گرفتار میکنه. برای درک اینکه چرا قطع مصرف ریتالین میتونه خیلی خطرناک باشه، باید دقیقاً بدونیم این قرص بعد از بلعیده شدن تو سطح مولکولی و عصبی چه تغییراتی ایجاد میکنه. ریتالین یا همون متیل فنیدیت یه مهار کننده با جذب دوپامین و نورپینفرینه. تو حالت عادی سلول‌های مغزی شما وقتی دوپامین رو که همون هورمون پاداش، انگیزه و تمرکز ترشح میکنن، بعد از یه مدت اون رو دوباره جمع‌آوری میکنن تا تعادل برقرار بشه. ریتالین وارد مغز میشه و پمپ‌های جمع‌آوری کننده یا همون ریاپتیک رو مسدود میکنه. نتیجه اینه که یه سیلاب از دوپامین و نورپینفرین تو فضای بین سلول‌های عصبی باقی میمونه و یه حس شدید از تمرکز، انرژی و سرخوشی اولیه رو ایجاد میکنه. اما مغز انسان یه سیستم فوق‌العاده هوشمنده که همیشه به دنبال حفظ تعادل پایداره. وقتی مغز میبینه که سطح دوپامین به طور مصنوعی و مداوم بالاست، برای محافظت از خودش در برابر تحریک بیش از حد دست به تغییرات ساختاری میزنه. مغز گیرنده های دوپامین خودش رو کاهش میده و اصطلاحاً اونها رو حساسیت زدایی میکنه. همینطور تولید طبیعی دوپامین تو مغز کاهش پیدا میکنه و پدیده تحمل رخ میده. حالا دوز قبلی دارو دیگه اون حس تمرکز و انرژی رو ایجاد نمیکنه و فرد مجبور میشه برای رسیدن به همون سطح از کارایی یا فرار از افت شدید انرژی دوز مصرفی خودش رو روز به روز بالاتر ببره. تغییرات جسمی و رفتاری ناشی از مصرف مداوم ریتالین خیلی فراتر از حس درونی فرده و اثرات مشخصی تو کوتاه مدت و بلند مدت روی بدن میذاره. تو کوتاه مدت افزایش فشار خون، بالا رفتن ضربان قلب، کاهش شدید اشتها، خشکی دهان، گشاد شدن مردمک‌ها و بیخوابی رخ میده. فرد ممکنه رفتارهای وسواسی تکرار شونده پیدا کنه. مثلا ساعتها روی یک کار کوچیک ناخودآگاه قفل بشه بدون اینکه خروجی مفیدی داشته باشه. تو میان مدت و بلند مدت چهره و ظاهر فرد شروع به تغییر میکنه. به خاطر کاهش شدید اشتها و سوء تغذیه، فرد دچار کاهش وزن ناگهانی، گودی و تیرگی شدید زیر چشما و زردی و کدر شدن پوست میشه. به خاطر انقباض عروق، دست و پاها ممکنه همیشه سرد باشن. از نظر رفتاری هم تغییرات خلق و خو خیلی شدید میشه. نوسانات خلقی ناگهانی، پرخاشگری غیرقابل کنترل، بیقراری حرکتی، بدبینی و سوء ظن نسبت به اطرافیان و اضطرابای شدید شناور از علائم اصلی تو بلند مدت هستند. مهمتر از همه فرد دچار یه افت خلقی شدید به نام آنهدونیا یا عدم توانایی تو لذت بردن از زندگی روزمره میشه. چون سیستم دوپامین طبیعی مغز بدون حضور قرص کاملا فلج شده. اولین قدم برای بازگشت به زندگی طبیعی مرحله 0 یا همون شکستن انکار و آماده سازی روانی و محیطیه. شما باید این حقیقت رو بپذیرید که ریتالین یه قرص معجزه‌گر نیست، بلکه یه بدهی سنگین عصبیه که باید یه روز تسویه بشه. تو مرحله 0 تمام قرص‌های ذخیره شده، وسایل مربوط به مصرف و محیط‌هایی که شما رو یاد مصرف قرص میندازه باید پاکسازی بشن. باید با یه فرد امن تو زندگیتون یا یه درمانگر موضوع رو در میون بذارید تا از پشتیبانی روانی برخوردار باشید.
در مورد شیوه قطع مصرف، روش قطع یهویی برای کسایی که دوزهای بالا و طولانی مدت مصرف کردن به هیچ وجه توصیه نمیشه. قطع ناگهانی ریتالین گرچه از نظر جسمی خطر جانی مستقیم مثل قطع الکل نداره، اما سقوط ناگهانی دوپامین میتونه منجر به افسردگی شدید، فکرهای آسیب به خود، شوک عصبی و خواب‌آلودگی یا بیقراری شدید بشه که شانس لغزش رو به شدت بالا میبره. به خاطر همین روش کاهش تدریجی یا همون تیپرینگ امن‌ترین و پایدارترین مسیره. اصول برنامه کاهش تدریجی بر اساس کاهش 10 تا 20% دوز کل مصرفی تو هر مرحله است. بازه زمانی هر مرحله بین 4 تا 7 روز متغیره تا مغز فرصت کنه خودش رو با دوز جدید تطبیق بده. برای مثال اگه کسی روزانه 60 میلی گرم ریتالین مصرف میکنه، تو هفته اول دوز روزانه رو به 50 میلی گرم کاهش میده. تو هفته دوم این میزان به 40 میلی گرم میرسه. تو هفته سوم به 30 میلی گرم. تو هفته چهارم به 20 میلی گرم و تو هفته پنجم به 10 میلی گرم میرسه و در نهایت قطع کامل رخ میده. زمانبندی مصرف روزانه هم باید کاملا مشخص باشه. مثلا تقسیم دوز به 2 نوبت صبح و ظهر و به هیچ عنوان بعد از ساعت 4 عصر نباید مصرف بشه تا الگوی خواب آسیب نبینه. تو روزهای اول قطع کامل مصرف فرد با یه موجی از علائم مواجه میشه که شامل خستگی مفرط، خواب‌آلودگی شدید، افزایش اشتهای کاذب، افت شدید خلق و اضطرابه. برای مواجهه با خماری‌های روانی و جسمی حین کاهش، فرد باید بدونه که این علائم نشونه پاکسازی بدن و بازسازی گیرنده هاست، نه نابودی مغز. برای کنترل وسوسه شدید یا کریوینگ، تکنیک‌های عملی مشخصی وجود داره. تکنیک اول قانون 15 دقیقه است. وسوسه شدید مصرف مثل یه موج دریاست که به نقطه اوج میرسه و بعدش فروکش میکنه. وقتی موج وسوسه اومد به خودتون بگید من فقط 15 دقیقه مصرف رو به تأخیر میندازم و تو این زمان موقعیت فیزیکی خودتون رو تغییر بدید. دوش آب سرد بگیرید یا یه فعالیت بدنی سریع انجام بدید. تکنیک دوم هم شناسایی محرک است. اگه یه موزیک یا یه جسم خاص یا کار کردن توی یه اتاق مشخص یا نوشیدن قهوه زیاد شما رو یاد ریتالین میندازه، باید تمام این موارد و الگوها رو موقتاً تغییر بدید تا زنجیره عصبی شرطی شده تو مغز شما شکسته بشه. قبل از ارائه این بخش یادآوری می‌کنم که این داروها و مکمل‌ها برای آگاهی دقیق شماست و حتما و قطعاً باید با تنظیم دوز توسط پزشک معالج استفاده بشه تا از تداخل‌های دارویی و عوارض جانبی جلوگیری بشه. تو دوران کاهش و قطع مصرف ریتالین، هدف از دارودرمانی حمایتی کنترل علائم شدید خستگی، اضطراب، بیخوابی و افسردگی ناشی از افت دوپامینه. یکی از داروهای کلیدی تو این دوره بوپروپیونه. بوپروپیون یه داروی ضد افسردگیه که به طور مستقیم روی مهار بازجذب دوپامین و نورپینفرین کار میکنه، اما پتانسیل سوء مصرف نداره. مصرف بوپروپیون با دوز 75 تا 150 میلی گرم تو روز تحت نظر پزشک میتونه وسوسه شدید مصرف و افت خلقی رو به شدت کاهش بده. برای کنترل اضطراب و بیقراری شدید روزانه، داروهایی مثل پرگابالین با دوز 75 میلی گرم یا گاباپنتین با دوز 300 میلی گرم تو روزهای اول زیر نظر پزشک تجویز میشه. برای مدیریت بیخوابی و تنظیم خواب شبونه، استفاده کوتاه مدت از ترازودون با دوز 25 تا 50 میلی گرم قبل از خواب خیلی مؤثرتر و امن‌تر از بنزودیازپین هاست. کنار این داروها، پروتکل کامل مکمل‌ها و نوتروپیک‌ها برای بازسازی گیرنده‌های مغزی صدمه دیده نقش حیاتی داره.
مکمل التایروزین که پیشساز مستقیم دوپامینه با دوز 500 تا 1000 میلی گرم صبحها با معده خالی مصرف میشه تا به مغز تو ساخت دوپامین طبیعی کمک کنه. مکمل NAC یا همون N-استیل سیستئین با دوز 600 تا 1200 میلی گرم تو روز به تنظیم سیستم گلوتامات مغز کمک میکنه و رفتارهای وسواسی و کریوینگ رو به شدت کاهش میده. استفاده از سیتیکولین با دوز 500 میلی گرم تو روز برای ترمیم غشای سلولهای عصبی و بهبود تمرکز طبیعی توصیه میشه. همینطور مصرف روزانه ویتامین‌های گروه B به ویژه B6 و B12 به همراه منیزیم گلیسینات با دوز 400 میلی گرم قبل از خواب برای آرامش عضلانی و کاهش اضطراب فوق‌العاده مفیده. رژیم غذایی و سبک زندگی در طول پاکسازی باید کاملا هدفمند باشه. نوشیدن حداقل 8 تا 10 لیوان آب تو روز به همراه مایعات حاوی املاح مثل آب با پودر ORS برای دفع سموم و بهبود کارکرد کلیه ها ضروریه. رژیم غذایی باید پر از پروتئین های با کیفیت مثل تخم مرغ، گوشت بوقلمون، حبوبات و مغزها باشه تا آمینو اسیدهای لازم از جمله تریپتوفان برای ساخت نوروترانسمیترها رو تامین کنه. الگوی خواب باید با بیدار شدن توی یه ساعت مشخص و قرار گرفتن تو معرض نور مستقیم خورشید تو 30 دقیقه اول صبح تنظیم بشه تا ریتم شبانه روزی مغز رو بازسازی کنه. در نهایت ورزش‌های هوازی سبک تا متوسط مثل پیاده روی سریع یا دویدن نرم به مدت 30 دقیقه تو روز قوی‌ترین محرک طبیعی برای ترشح اندورفین و بازسازی گیرنده‌های دوپامین تو مغزه. مسیر پاکسازی از ریتالین و بازگردوندن اختیار زندگی به دست خودت شاید تو روزهای اول سخت و کم نور به نظر برسه. اما علم به شما تضمین میده که مغز انسان توانایی شگفت‌انگیزی تو ترمیم، بازسازی و انعطاف پذیری عصبی داره. خستگی، بی‌حوصلگی و ابری بودن ذهن تو روزهای اول نشونه شکست شما نیست، بلکه صدای بازسازی و تعمیر سلولهای مغزی شماست. شما برای موفق بودن، برای ارزشمند بودن و برای دوست داشتنی بودن به هیچ قرص و ماده شیمیایی نیاز ندارید. حالا نوبت شماست. از شما میخوام همین الان تو بخش کامنت ها برای من بنویسید تو چه مرحله‌ای از این مسیر هستید. آیا تصمیم گرفتین که دوز رو کاهش بدید؟ آیا ترسی تو ناخودآگاه شما وجود داره؟ نوشتن این احساسات اولین قدم برای بیرون کردن اضطراب و شکستن انکاره. این کامنت ها یه فضای امن برای همه ماست تا یه جامعه همدل و پشتیبان بسازیم و نشون بدیم هیچ کدوم از ما تو این مسیر تنها نیستیم. موفق باشیم.